سال 2019 توی آلاسکا یک قتلی اتفاق میفته که همه رو شوکه میکنه. هر چقدر که پلیس راجع به این قتل بیشتر تحقیق میکرد، حقایق تلختر و تاریکتری رو پیدا میکرد. خودتون رو برای شنیدن یکی از فجیع‌ترین پرونده‌های جنایی در آلاسکا آماده کنید. وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی واقعی رو براتون بررسی میکنم. پس اگر محتوای جنایی رو دوست دارید، همین الان از زیر همین ویدیو میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید. یادتونم باشه که لایک باتن رو الان بزنید، چون ممکنه در انتهای پرونده فراموش کنید. بریم به 3 جون 2019. روزی که یک آقایی با پلیس تماس میگیره و در رابطه با دخترش یه سری چیزا به پلیس میگه. اسم دختر این آقا سینتیا هافمن بود. سینتیا 19 سالش بود. پدر سینتیا توی تماس میگه که دخترم دیروز بعد از ظهر از خونه زده بیرون و تا الان برنگشته و الان تلاش داشت که گزارش مفقودی دخترش رو ثبت کنه. در واقع آخرین باری که سینتیا دیده شده بود توسط یکی از دوستاش بود. همون روز قبل دیده بودش که سینتیا توی یک پارکیه و اسم این پارک، من اگر بخوام به فارسی ترجمه کنم، میشه پارک خرس‌ها یا پارک خرسی، یه همچین چیزی بود. دلیل این اسم گذاری هم اینه که تمام لوازم بازی این پارک شکل سر خرس و پنجه ها و اعضای بدن خرس بود. خب ما هم داریم راجع به آلاسکا صحبت میکنیم دیگه. تمام پارک لوازمش سفیده و کلا رستوران و مغازه و محیط بازی و پارک با اسم خرس و یا دیزاین خرس زیاد دیده میشه. با سینتیا در طول پرونده بیشتر آشنا خواهیم شد، اما من همین ابتدا یک چیزی رو راجع به سینتیا بهتون بگم. سینتیا یک مقدار آسیب پذیر بود. با اینکه الان یک دختر 19 ساله است، بالغ حساب میشه، بالای 18 ساله، اما مقداری ناتوانی ذهنی داشت. این ناتوانی ذهنی اونطوری نبود که شما توی ظاهر سینتیا متوجه این موضوع بشید. نه، شاید حتی خیلی وقتها بارها و بارها سینتیا رو میدیدید و از ظاهرش متوجه این موضوع نمیشدید، اما خانواده‌اش و افرادی که باهاش خیلی صمیمی بودن توی برخی از رفتارش این موضوع رو متوجه میشدن. وقتی اما راجع به افرادی که ناتوانی ذهنی دارن صحبت میکنیم، یعنی شرایط خاصی دارن دیگه. و همینطور تجربه به ما توی پرونده های جنایی نشون داده مفقودی افراد عادی با مفقودی افرادی که دارای ناتوانی ذهنی یا جسمی هستن متفاوته. اولین دلیلش هم اینه که این افراد معمولاً مثل بقیه آدم‌ها نمیتونن فکر کنن، نمیتونن اقدام به کاری بکنن و شرایط میتونه براشون خیلی خطرناکتر بشه وقتی که گم میشن. معمولاً این افراد نیازهای خاصی دارن که باید مراقبت‌های خاص براشون انجام بشه. مورد بعدی این که افرادی که دارای ناتوانی ذهنی یا جسمی هستن معمولاً تلاش نمی‌کنن از خونه فرار کنن. ابتدایی ترین چیزش اینه که میدونن پیش خانواده‌شون جاشون امن‌تره و افرادی که مراقب این آدم‌ها هستن مدام این موضوع رو براشون ریمایند میکنن که تو کنار منی که پدرتم، منی که مادرتم، جات خیلی امن‌تره تا اینکه بخوای رو پای خودت وایسی. خب سینتیا همین موضوع رو میدونست و هرگز هم سابقه فرار کردن از خونه رو نداشت. پدرش هم توی تماسش با پلیس این موضوع رو منشن میکنه. میگه که دختر من شرایط خاصی داره، مقداری ناتوانی ذهنی داره و عادت این رو نداشته که از خونه بزنه بیرون و بعد از یه روز، بعد از 12 ساعت پیداش نشه. این چیز اصلا عادی نیست. دختر من دیروز رفته و هنوز که هنوزه برنگشته. میگه من مطمئنم اتفاق بدی برای دختر من افتاده.
اما قبل از اینکه ادامه ماجرا رو براتون تعریف کنم، یک مقدار میخوایم با سینتیا بیشتر آشنا شیم. سینتیا متولد 8 اکتبر سال 1999 بود. خیلی از دوستاش سینتیا رو سیسی هم صدا میزدن و ممکنه من هم در طول کیس همون سیسی صداش کنم. خانواده سیسی خانواده خیلی پرجمعیتی بودن، چند تا خواهر و برادر داشت و خونه‌شون هم از این خونه تریلرها بود، از این خونه هایی که توی یک تریلر بزرگه. خانواده سیسی واقعا عاشقش بودن. گفتیم که سیسی شرایطش خاص بود دیگه. حالا این شرایط رو میخوام بیشتر براتون باز کنم. یکی از ناتوانی‌های ذهنیش قدرت یادگیری دیرتر بود. نسبت به آدم‌های دیگه، نسبت به همسن و سال‌های خودش سخت‌تر میتونست یک سری از چیزها رو یاد بگیره یا گاهی اوقات زمان بیشتری نیاز داشت برای یادگیری مسائل. برای همین سیسی باید به خاطر این شرایط خاصش به یک سری از مدارس خاص هم میرفت. من اگر بخوام این ناتوانی ذهنیش رو برای شما بیشتر تعریف کنم، بیشتر باز کنم، مثلا سیسی الان اینجا 19 سالشه، اما رفتارش یا درکش از دنیا در حد یک شخص 12 ساله بود. نسبت به یک دختر 19 ساله باید آیکیوی بالاتری می داشت، اما آیکیوش پایین تر بود به خاطر این شرایط خاصش. اما به طرز خیلی جالبی این مسائل جلوی سیسی رو نمی گرفت. سیسی دختر خیلی سخت کوشی بود توی هر زمینه‌ای. خیلی به درس خوندن علاقه داشت، خیلی سخت تلاش میکرد تا درس هایی که داره نسبت به شرایطی که داره میخونه رو بتونه با بهترین نمره پاس کنه. پدرش میگفت سیسی یک دختر معصوم و شیرینه، شخصیتی که همیشه در تلاشه تا کاری کنه که خانواده‌اش بهش افتخار کنن. یه چیز جالب دیگه هم پدر سیسی راجبش تعریف میکنه. میگه سیسی خیلی علاقه داشت به نوشیدنی های انرژیزا و چیزایی مثل نوشابه. هر چقدر ما بهش میگفتیم سیسی اینا خیلی زیاد از حدش، برای تو خوب نیست، برای ما هم خوب نیست. حالا تو که یک مقدار شرایط خاصی داری و این میزان از نوشیدنی های انرژیزا میتونه تأثیر مخربی رود داشته باشه، گوش نمیداد. عاشق این بود که نوشابه و انرژیزا بخوره. حالا چرا من این مثال رو زدم؟ ببینید توی این پرونده شخصیت اصلی ما یک دختر 19 سال است دیگه، درسته، اما نه دختر 19 ساله‌ای که بخواد با دوستاش بره این ور اون ور پارتی کنه، وید بکشه، درانک بشه، مست بیاد خونه، دوست پسرهای مختلف داشته باشه و جوونی کنه. نه، یک دختر 19 ساله‌ای که فقط عدد سنش بالاه و رفتارش مثل کودکان میمونه، از تماشای کارتون لذت میبره. البته من خودم کارتون دیدن رو خیلی دوست دارم و کارتون ربطی به سن نداره، اما فکر میکنم پوینتم رو تونستم بهتون برسونم. ذوق و شوقش اینه که مثلا یه سری خوراکی های خاص رو بخوره. اصلا توی این داستان هایی نیستش که خب برم دنبال دوست پسر بگردم، برم با دوستام مهمونی این ور اون ور. دایره دوستاش بزرگ بود، چند تا دوست داشت، اما کلا رفتارش با این دوستها خیلی متفاوت بود تا رفتاری که ما از یک دختر 19-20 ساله میبینیم. فکر میکنم بهترین کلمه معادل همون کلمه‌ایه که پدرش براش به کار برده. گفت سینتیا معصوم بود. دختری که تازه داره وارد دنیای بزرگسالان میشه، در حالی که همسن و سالهای خودش زمانی که 13 14 15 سالشون بود وارد این دنیا شده بودن. سیسی دوره‌های ابتدایی درسش رو تموم میکنه و الان وارد یک پروگرامی شده بود که باید حالا بهش یاد میدادن که چطوری یه سری اسکیل ها رو، یه سری مهارت ها رو زندگی کنه در کنار حالا اون درس. باز هم فراموش نکنیم الان توی سن سیسی تمام همسن و سالاش در واقع دارن اقدام میکنن که برن دانشگاه، وارد دانشگاه شدن، اما سیسی هنوز توی مدارس خاص با شرایط خاص داره درسش رو میخونه. در واقع الان زومشون توی این مدارس برای سیسی این بود که آمادش کنن تا وارد دنیای بزرگسالان شه. خانواده‌اش هم خیلی ذوق و شوق داشتن که سیسی بتونه مستقل بودن رو یاد بگیره. نه به خاطر اینکه این دختر شرایط خاص داره از نگهداریش خسته شده بودن و آرزوی این رو داشتن که خب سیسی هم دیگه بالاخره بتونه مستقل شه و بره پی زندگی خودش، ما یه نفس راحتی بکشیم. نه، به خاطر اینکه نمیخواستن تو ذوقش بزنن، نمیخواستن انگیزش رو ازش بگیرن، چون خود سیسی هم برای این بخش جدید از زندگیش آمادگی کامل رو داشت. و علاوه بر این موضوعی که مطرح کردم،
میدونستن بالاخره ما همیشه کنار سیسی نیستیم. ما به عنوان خانواده‌اش، به عنوان پدر و مادرش، سنمون هی داره میره بالاتر و خب ممکنه پیر بشیم دیگه، نتونیم از فرزندمون نگهداری کنیم، و یا ما به عنوان خواهر و برادر هر کدوم میریم سراغ خونه زندگی خودمون، سراغ آینده خودمون. سیسی باید از یه جایی به بعد بتونه خودش رو پای خودش وایسه و چقدر عالی که این مهارت‌های ابتدایی رو توی زندگیش یاد بگیره که اگر یه موقع به هر دلیلی ما دیگه کنارش نبودیم، از پس ابتدایی ترین کارهاش بر بیاد، لنگ نمونه. حتی پدرش به سیسی یک کارم داده بود. پدرش یک شرکت کوچیکی داشت، شرکت مخصوص به تعمیرات بود و سیسی هر از گاهی میرفت به عنوان کارکن برای پدرش کار میکرد. نه به خاطر اینکه حالا مثلا بحث مالیش باشه، نیاز مالیش باشه، گرچه که در کنار این کار کردن خب میتونست یک پولی هم در بیاره، اما بیشتر پدرش دوست داشت که سیسی با دنیای بزرگسالان که چجوری باید یک ریسپانسیبیلیتی رو به عهده بگیرن، چجوری باید برن برای یکی دیگه کار کنن، تمام این مهارت ها رو سیسی یاد بگیره. اتفاقا خیلی هم باهوش بود به نظر من تو این زمینه و خیلی داشت پیشرفت چشمگیری نشون میداد از خودش، به خاطر اینکه یاد گرفته بود چجوری در رو تعمیر کنه، چطوری پنجره ادجاست کنه، چطوری تعمیر کنه، درست کنه. و خب خیلی از ماها که به خودمون میگیم نه ما ناتوانی ذهنی نداریم، این مهارت ها رو بلد نیستیم، اما سیسی بلد بود و واقعا به نظر من قابل احترامه. همه سیسی رو یک دختر خیلی شاد میدونستن، دختری که با چیزهای خیلی ساده توی زندگیش خوشحال میشه، مثل همون نوشابه های گازدار یا انرژیزایی که گفتیم. آرزوی سیسی این بود که یه روزی انقدر بتونه مستقل شه که به تنهایی زندگی کنه، بتونه به تنهایی بره سر کار، بتونه مثل هر آدم دیگه ای از زندگی شخصی داشتنش، استقلالش لذت ببره. خیلی پرونده سیسی برای من پرونده جالبیه. یکی از دلایلی که انتخابش کردم همین مسائلیه که براتون تعریف کردم. از این نظر میگم که ببینید گاهی اوقات ساده ترین توانایی های ما آرزوی بعضی هاست و ما چقدر توی این زندگی غرق در مسائل دیگه میشیم که متوجه این حرفا نمیشیم. ببینید ما داریم راجع به یک دختری صحبت میکنیم که آرزوی استقلال رو داشت، استقلالی که خیلی از ماها توی زندگیمون داریم و اینو اصلا یک توانایی نمیدونیم، یک مزیت نمیدونیم. گاهی اوقات خوب آدم در پرونده های جنایی به این ابعاد هم توجه کنه. البته که خانواده‌اش هم برای سیسی یک سری قوانینی تعیین کرده بودن، قوانینی که به شما بگه بچه‌تون الان کجاست، چه کاری داره انجام میده، سالم باشه، تحت خطر نباشه، قوانینی که بتونه امنیت بچه شما رو تضمین کنه. یکی از این قوانین چی بود؟ وقتی که سیسی از خونه بیرون میرفت، حالا تنهایی میخواست بره جایی یا با دوستاش بره بیرون، باید هر 3 ساعت یک بار از خودش آپدیت میداد به خانواده‌اش. حتی اگر خانواده‌اش بهش تکست نمیزدن، باید بهشون تکست میزد، میگفت که در چه حاله، لوکیشنش رو شیر میکرد و خب اینطوری خانواده‌اش خیالشون راحت میشد که هر 3 ساعت یه بار بچه ما حالش خوبه. البته این قانون فقط برای سیسی نبود، بقیه فرزندان داخل این خانواده، فرزندانی که زیر 18 سال هستن هم باید این قوانین رو رعایت میکردن، اما سیسی چون شرایطش خاص بود، با اینکه دیگه بالای 18 سال بود، باید همچنان این قوانین رو ادامه میداد و وقتی از خونه میرفت بیرون هر 3 ساعت یه بار خانواده‌اش رو آپدیت میکرد. اون روز هم سیسی از خونه زده بود بیرون، 3 ساعت گذشته بود و تیموتی پدر سیسی پیامی از سیسی دریافت نکرده بود بعد از گذشتن 3 ساعت. سیسی هم مثلا دختری نبود که بازی گوش باشه و فراموش کنه که این قانون رو زیر پاش بذاره. خب این دریافت نکردن پیام از سمت سیسی برای تیموتی خیلی عجیب بود. به محض این که اون 3 ساعت میگذره و تیموتی میبینه که هیچ پیامی از سیسی دریافت نکرده، با بعضی از اطرافیان و همسایه ها و دوستا میرن تا اطراف خونه رو بگردن، چون میدونستن سیسی خیلی هم دور نشده. پدرش حتی یه اکیپی داشت، یه سری دوست بودن، موتور سوار بودن، از این گنگای موتور سواری که ما دیدیم، حالا گنگ که نه، استایل گنگ. اونا میرن مناطق دورتر رو میگردن به امید اینکه بتونن سیسی رو پیدا کنن، اما هیچ کس نمیتونه اثری از سیسی پیدا کنه.
یه چیزی که اینجا توی این پرونده برای من ناراحت کننده بود، اون روزی که تیموتی با پلیس تماس میگیره و مفقودی دخترش رو گزارش میده، توی تماسش این موضوع رو بیان میکنه که دختر من شرایط خاص داره، دختر من ناتوانی ذهنی داره، اما انگار پلیس خیلی متوجه این موضوع نمیشه. چرا حالا دارم اینو میگم؟ گزارش مفقودی ها فرق میکنه. اینو ما توی پرونده های جنایی میدونیم. مثلا وقتی که میگن یک کودکی گم شده با زمانی که یک شخص بزرگسال گم شده، اولویت ها برای پلیس متفاوته. اگر همزمان 2 تا کیس اینجوری داشته باشن، اولویتشون برای کیس مفقودی همون کودکیه که گم شده، بعد میرن سراغ شخص بزرگسال. به همین نسبت اولویت کیس یک شخصی که ناتوانی ذهنی یا جسمی داره بالاتره، برتر نسبت به بقیه کیس ها. اگر پلیس اون روز درست متوجه می شد این موضوع رو، شاید سریعتر دنبال سیسی می گشتن. حالا مشخص نیست پلیس نشنیده که تیموتی این حرف رو زده، شنیده توجه نکرده، منظور تیموتی رو درست نفهمیده. اما خب همونطوری که گفتم اگر این موضوع رو متوجه می شدن، پرونده سیسی میرفت جزو اولویتشون و مکسیمم نیروشون رو روی این پرونده قرار میدادن. کانال های خبری رو زودتر با خبر میکردن از مفقودی سیسی. اخبار سیسی خیلی سریعتر توی شهر میپیچید. آدم های بیشتری متوجه این موضوع میشدن و کلا خب پروسه پیدا کردن سیسی در واقع سریعتر و قوی‌تر پیش بره. اما متاسفانه پلیس اصلا این پرونده مفقودی رو جدی نمیگیره. پیش خودش میگه یه دختر 19 ساله گم شده، هنوز خیلی هم نگذشته، 24 ساعت هم نشده، اوکی جوونه، با دوستاش رفته یه جا پارتی کردن، برگشته خونه دوستش، مسته، های موادی کشیده و بعد از چند ساعت دوباره میاد پیش خانواده‌اش. ارزش اینو نداره ما این پرونده رو الان باز کنیم. که البته من این موضوع رو باید بیان کنم. این کمکاری پلیسه در هر پرونده‌ای. علنا کمکاری پلیسه. وقتی که یک کسی با پلیس تماس میگیره و چنین گزارش هایی میده، وظیفه پلیسه که تمام اطلاعات رو از شخصی که کالر هست، به اصطلاح تماس گیرنده است، دریافت کنه. حتی اگر شخصی که پشت تلفنه خیلی اطلاعات دقیقی رو نده، چون اون آدم که توی استرسه، اون آدم الان شاکه، اون آدم ترسیده، اون آدم نروسه و شاید اصلا خیلی چیزا رو یادش بره بیان کنه. تو به عنوان شخصی که داری برای نیروی پلیس کار میکنی، وظیفته که تمام این اطلاعات رو بپرسی. آیا فرزند شما شرایط خاصی داره؟ آیا فرزند شما مثلا سابقه فرار از خونه رو داشته؟ و هزاران سوال دیگه‌ای که توی چنین پرونده هایی پرسیده میشه و وقتی که شما جرم شناسی خوندید باید این مسائل رو مطرح کنید. یعنی اصلا بخشی از درس شماست، بخشی از تجربه کاری شماست. من اینو کمکاری پلیس میدونم. اما خب متاسفانه تو اکثر پرونده ها نیروی پلیس خیلی وارد این جزئیات نمیشن. میدونید یه حالتی هن که اگه چیز لازمی بود طرف خودش پشت تلفن منشن میکرد دیگه، فارغ از این که این آدم الان شاید اصلا توی منتال هلت مناسبی نباشه و نتونه خیلی چیزها رو بیان کنه. anyway برگردیم به پرونده. حال تیموتی خیلی بد بود که نمیتونست دخترش رو پیدا کنه. اول از همه این که گفتیم پلیس اصلا گزارش مفقودی سیسی رو جدی نگرفته بود. مورد بعدی این که تیموتی میدونست سیسی توی شرایط خاصه و خیلی آسیب پذیره و مفقود شدنش اصلا نشونه خوبی نیست. و مورد آخر این که خانواده‌اش عاشقش بودن. سیسی زندگی خیلی خوبی رو داشت با خانواده‌اش میگذرون. تیموتی الان میدید خودش نتونسته سیسی رو پیدا کنه. دوستاش اون گروه موتور سواری که رفته بودن اونا هم بگردن، اونا هم نتونسته بودن سیسی رو پیدا کنن. پلیس هم جدی نمیگیره این پرونده رو. کاملا بی قدرته، یک پدریه که هیچ کاری از دستش بر نمیاد. خب ما گفتیم یکی از دوستای سیسی آخرین بار اونو روز قبل توی یه پارکی دیده بود دیگه. اسم این دوستش چی بود؟ دنالی داکوتا اسکای بریمر، که خودش دوست داشت همه اطرافیانش انجل صداش کنن، به معنی فرشته. البته من تا آخر پرونده همون بریمر صداش میکنم، اسمش خیلی طولانیه. چند وقتی بود که بریمر سیسی رو میشناخت، حتی یه جورایی رفت و آمد خونگی داشت باهاشون و جزو رفقای دختر مورد اعتمادی بود که اطراف سیسی حضور داشت. یعنی تیموتی، بقیه اعضای خانواده سیسی به این دوستش خیلی اعتماد داشتن. چجوری هم میشه که به تیموتی میگه آخرین بار دیروز سیسی رو توی اون پارک دیده بود؟
تیموتی وقتی میبینه از سمت پلیس هیچ کمکی نمیگیره و خودش و اطرافیانشون هم نتونستن هیچ خبری از سیسی پیدا کنن، پیش خودش میگه خب بذار بریم سراغ دوستهای سیسی، شاید دوستاش از سیسی خبر داشته باشن. و اینجوری میشه که با این دوست دخترش تماس میگیره و اون بهش میگه من آخرین بار سیسی رو توی فلان پارک دیدم. حالا من یک مقدار میخوام شخصیت بریمر رو براتون بیشتر باز کنم، بیشتر از دوران کودکی و خودش صحبت کنم واسهتون، چون دومین شخصیت مهم پرونده امروزه و ما باهاش تا انتهای کیس کار داریم. بریمر دوران کودکی و خانواده پیچیده‌ای داشت. مثلا اینکه بریمر وقتی سنش خیلی کم بود میذارنش پرورشگاه. دلیل اینکه میره به پرورشگاه این بود که حضانتش از خانواده‌اش گرفته شده بود، چون که تحت خشونت و تجاوز جنسی قرار میگرفت توی محیط خانواده‌اش. خب این میتونه یک شروع خیلی افتضاح برای یک کودک باشه. درسته که بریمر سنش خیلی کم بود، اما قطعاً خیلی چیزها رو، خیلی از این خاطرات بد رو به یاد داشت. وقتی هم از این تجاوزها صحبت میکنم، شما مرحله های خیلی سختی که تجاوز به کودکان صورت میگیره رو در نظر بگیرید. یعنی انقدر میزان خشونت و تجاوز توی کیس بریمر بالا بود که با وجود اینکه کسی گزارش این تجاوزها رو نداده بود، از دولت متوجه شده بودن که این بچه تحت خشونت و میان حضانتش رو میگیرن. بعدها یه خانواده‌ای میان و بریمر رو به فرزندخوندگی قبول میکنن، اسمش رو عوض میکنن، فامیلی خودشون رو بهش میدن و کلا در تلاش بودن که تمام گذشته این دختر رو پاک کنن و سعی کنن یک زندگی جدیدی براش بسازن. اما حالا ما میخوایم دوران کودکی بریمر رو بذاریم کنار و مجدد برگردیم به همین سال 2019 که توی پرونده هستیم، پرونده امروز در جریانه. بریمر توی یک وبسایتی یه پروفایلی درست میکنه با اسم فیک، با همون اسم انجلا که گفتم دوستاش خیلی ها انجلا صداش کنن، و با یک آقایی آشنا میشه به نام تایلر. ارتباط بین این دو نفر قوی و قوی تر میشه، یعنی تبدیل شده بود به یک رابطه صمیمی مجازی، رابطه عمیق. در واقع دیگه فقط این ارتباط در حد چت کردن و احوال پرسی و تایم پاس نبود برای بریمر. بریمر داشت به چشم یک شخص خیلی مهم و جدی به تایلر نگاه میکرد توی زندگیش، هرچند که این ارتباط بینشون فقط و فقط مجازی بود. تایلر گفته بود که توی یک شهر دیگه‌ایه، توی لوکیشن دیگه‌ایه و این دو نفر هرگز هم رو ندیده بودن. توی همون اوایل ارتباطشون تایلر یه عکس از خودش برای بریمر میفرسته. این عکس چی بود؟ عکس یک آقای بسیار جذاب و خوش استایل و خوشتیپ بود. یک آقای هندسام به معنای واقعی، و شاید این اصلی ترین دلیلی بود که بریمر از همون روزهای اول به قول خودمون یک دل نه صد دل fell in love میشه، عاشق تایلر میشه. دلیل دومی که بریمر خیلی تایلر رو دوست داشت و بهش علاقه پیدا کرده بود این بودش که تایلر گفته بود من یک مرد میلیونر هستم و همین الان که دارم با تو چت میکنم 50 میلیون دلار توی حسابهای بانکیم پول دارم. خب وقتی که ما این حرف رو بشنویم، شخص خود من اولین چیزی که توی ذهنمون میاد اینه که یه مردی که 50 میلیون دلار سرمایه داره توی همچین وبسایت‌هایی چی کار میکنه؟ اصلا یه آدمی با این همه پول برای چی باید توی وبسایت‌های آنلاین بچرخه؟ یه کسی که این همه پول داره یک عالمه هم آپشن داره، میتونه انقدر جاهای مختلف بره، میتونه اصلا برای خودش یک کلاب شخصی بزنه، میتونه هر هفته روی قایق شخصیش پارتی بگیره و هزار آدم مختلف رو دعوت کنه. برای چی باید بیاد توی پلتفرم های آنلاین دنبال دوستی های مجازی بگرده؟ دوستی هایی که ممکنه برای این آدم هم مشخص نباشه کی پشت اون دیوایس نشسته و چقدر از حرفاش راسته، چقدرش دروغه. مثلا یا اصلا بریمر یک دختره که پشت اون اکانت نشسته و داره باهاش چت میکنه؟ اما بریمر چنین دیدگاهی رو نداشت. بریمر مثل ما با این دیدگاه به موضوع نگاه نمی‌کرد. اول از همه این که بریمر یک دختر آسیب دیده بود. افرادی که آسیب دیدن از دوران کودکیشون و نه حالا آسیب هایی که از خانواده های بد رفتار اومده باشن بیرون،
آسیب دیدنی که ما از بریمر داریم میگیم واقعا افتضاح بود. گفتیم مورد تجاوز قرار گرفته بود مدام توی محیط خانواده‌اش. اینجور افراد معمولاً نمیتونن خیلی خوب و واضح به مسائل نگاه کنن. دیدشون به دنیا خیلی متفاوته با افرادی که از خانواده‌های آسیب دیده بیرون نیومدن. دوم این که فراموش نکنیم بریمر هم اینجا یک تینیجره و البته از همه مهمتر مدت زیادی رو توی پرورشگاه بوده. توی پرورشگاه هم خیلی به بچه‌ها آداب زندگی رو یاد نمیدن. بیشتر تمام زومشون روی اینه که طرف یه چیزی بخوره، همون بکنه، یه جای خوابی داشته باشه، یه سری مسائل دینی و مذهبی رو شاید بهشون یاد بدن. بعضی از درس‌ها رو مثل یک پدر و مادر واقعی خونی برای بچه‌ها دل نمیسوزونن، فرصتش رو ندارن، دارن با 100 تا 200 تا 1000 تا بچه سر و کله میزنن. اون خانواده‌ای هم که بریمر رو به سرپرستی قبول کرده بود، من اطلاعات خیلی زیادی راجبشون نتونستم پیدا کنم. خیلی علاقه داشتن که پرایوسیشون حفظ شده باشه و زیاد با میدیا صحبت نکرده باشن. اما اینجوری متوجه شدم که خیلی اونا هم دلسوز نبودن. ما توی خیلی از پرونده‌های جنایی دیدیم یه کسی خانواده‌اش خیلی بد رفتار بوده. همین چند هفته پیش یه کیس اینجوری رو کاور کردیم که یه خانواده‌ای اومده بودن سرپرستیش رو قبول کرده بودن و چه پدر و مادر عالی داشت توی اون خانواده. قتلی بود که توی روم اتفاق افتاده بود اگر پرونده درست خاطرم باشه. یه زندگی خوبی داشت، پدر و مادرش عاشقش بودن، همه چیز در اختیارش قرار داده بودن و همه چی واسش اوکی بود. زندگی داشت که شاید خیلی از آدم‌ها با پدر و مادر خونیشون همچین زندگی و امکاناتی رو ندارن. اما بریمر اینجوری نبود. خانواده‌اش خیلی خانواده دلسوزی نبودن. یه موضوع دیگه هم هست که ما این موضوع رو هم توی پرونده‌های قبلی با هم مرور کردیم. افرادی که سنشون کمه خیلی راحت‌تر مغزشون دستکاری میشه. هدف‌های ساده‌ترین. اونایی که میخوان کلاهبرداری کنن، میخوان دزدی کنن، میخوان جنایتی انجام بدن، معمولاً براشون خیلی راحت‌تره تا سراغ دخترها و پسرهای کم سن و سال‌تر برن. خب بریمر هم اینجوری نگاه نمی‌کنه به این مرد که این آدم انقدر خوشتیپه با این همه پول توی این پلتفرم‌های آنلاین چی کار میکنه. برعکس خیلی هم مشتاق و علاقه‌مند شده بود به این رابطه و فکر میکرد که خودشه که یه دختر خیلی خوش شانس و اسپشیاله که همچین مردی الان اومده و باهاش آشنا شده و هر روز داشت با این آقای تایلر چت میکرد، صحبت میکرد. هی هم این فانتزی های توی رابطهشون با این آقای بسیار جذاب و پولدار داشت عمیق‌تر میشد. تایلر یه سره داشت دلشو خوش میکرد، دل بریمر رو در واقع، که من زمانی که تو رو ببینم برات این کارو میکنم، برات اون کارو میکنم، فلان چیزها رو برات میخرم. زندگی رویایی که همه آدم‌ها تو خوابشون میبینن رو من به تو تحویل میدم. همه اینا فقط در حد چت بودا. این آقای تایلر خیلی هم آقای ماهری بود توی کارش و کاری کرده بود که بریمر فکر کنه تایلر هم یک دل نه صد دل عاشقشه و مدام بهش ابراز علاقه میکرد، مدام گفتم دلشو خوش میکرد برای انجام کارها و چیزهای مختلف. اما من فکر میکنم تایلر هم قطعا این موضوع رو متوجه شده بود که بریمر یک دختر بسیار آسیب دیده است و خیلی راحت میتونه ذهنش رو دستکاری کنه، سنش کمه، میتونه خیلی ساده کنترل بریمر رو به دستش بگیره. روزی نبود که بریمر با تایلر در ارتباط نباشه، صحبت نکنه، بهش ابراز علاقه نکنه. در واقع روزی چند بار بریمر برای تایلر می نوشت که من خیلی دوستت دارم، من عاشقتم و زندگی کردن بدون تو برای من ممکن نیست. چیزی که بریمر نمیدونست این بود که این آقای خوشتیپ میلیونر تایلر نام ابعاد تاریکی هم داره. گفتیم این تایلر نام ابعاد تاریکی هم داره دیگه. اما اینجوری نبود که از روز اول این ابعاد تاریک رو به بریمر نشون بده. نه، استپ بای استپ وقت گذاشت. اول سعی کرد که یک اعتمادی بسازه، کامل علاقه بریمر رو نسبت به خودش جذب کنه و رفته رفته کنترل ذهن این دختر رو بگیره دستش. بعد که تمام این کارها رو انجام داد، حالا میتونه راجع به افکار و عقاید و خواسته های دارکتر و تاریکترش با تایلر صحبت کنه.
حالا چه جوری؟ با اینجوری مقدمه سازی کردن که ببین تو امن‌ترین آدم من هستی توی زندگی، من این همه کارکن دارم، این همه مثلا مدیر مالی دارم، مدیر برنامه ریزی دارم، سرونت دارم تو خونم، اینجوریم اونجوریم، اما تو تنها کسی هستی که من خیلی بهش اعتماد دارم و من با هیچ کس تا به حال توی زندگیم این ابعادی که توی ذهنم هست رو در میون نذاشته بودم. فقط دارم به تو میگم بریمر. خب این روش هم خیلی روش هوشمندانه‌ای هست دیگه. اینطوری برای بریمر این تفکر به وجود میاد که ببینین منو به عنوان آدم امن زندگیش انتخاب کرده، این آدمی که انقدر جایگاه اجتماعیش بالاست، انقدر لولش بالاه، به هیچ کی این چیزا رو نمیگه و فقط داره به من میگه. خب علاقه بریمر نسبت به تایلر بیشتر میشه. اینطوری مدام به بریمر میگفت ببین تو برای من برگزیده‌ای، برای من مرد خیلی خوشتیپ میلیونر، برای منی که این همه دختر تو دست و بالم ریخته اما من اومدم تو رو انتخاب کردم، تو برگزیده منی. پس وقتی طرف مدام اینا رو میگه یک مسئولیتی هم رو دوش شما قرار میده. اوکی، مسئولیتی که تو باید از من، از افکارم، از خواسته های من حمایت کنی. حالا هر چقدرم که این افکار یا خواسته ها دارک باشن، تاریک باشن یا توی ابعاد دیگه‌ای خشن باشن. حالا یکی از این ابعاد تاریک تایلر چی بود؟ داشتن فتیش های عجیب، داشتن سکس خشن. و وقتی ما میگیم داشتن فتیش های عجیب، سکس خشن، منظورمون اون سکس خشن و فتیش هایی نیستش که خیلی از آدم ها ممکنه در BDSM داشته باشن. نه، اون میزان خشونتی که ما معمولا توی پرونده های جنایی ازش صحبت میکنیم. باز دوباره اینجا ما به نقطه‌ای برخورد میکنیم، میگیم که اوکی، بریمر متوجه نشده که این آدم حرفاش عجیبه، داره میگه من خیلی پول دارم، من خیلی خوش‌تیپم و توی فضای مجازی دنبال ارتباطه. حالا میگیم مثلا باشه، همه اینا درست. تایلر جزو اون 1% افراد نادریه که دوست داره توی چنین روابط دوری باشه. مثلا دوست داره در کنار پول آنچنانی که داره رابطه دور و مجازی رو هم امتحان کنه. اما این بخشش که شروع کرده راجع به فتیش های عجیب، راجع به داشتن سکس خشن، خشونت بسیار بالا صحبت کردن با بریمر و بریمر باز هم قبولش میکنه، خب این خیلی سوال برانگیزه. میدونم که قطعا خیلیاتون میخواید بیاید بنویسید بریمر اینجوری بود اونجوری بود، اما یه چیزو میخوام قبل از جاج کردن فراموش نکنیم. بریمر یک دختر بسیار آسیب دیده است که واقعا توی زندگیش یاد نگرفته درست و غلط چیه، واقعا یاد نگرفته چه چیزهایی میتونه خط قرمز باشه توی روابط. مثلا تو به من داری دروغ میگی، اوکی، تو داری سر منو کلا میذاری، اوکی، من تو رو تا حالا از نزدیک ندیدم، اوکی، همه اینا رو میتونم قبول کنم. اما اونجاییش که داری به من میگی بیا تا بریم یک کار خشن، یک کار خطرناک رو انجام بدیم تا فتیش های منو ارضا کنی، اونجا دیگه بریمر باید بکشه کنار. اینا رو به بریمر هیچکی یاد نداده. بریمر یک دختر خیلی افسرده‌ای هم بود، افسرده تر از چیزی که بشه تصورش کرد. و افسردگی چیزیه که استقلال رو از آدم‌ها میگیره. نمیتونه آدم وقتی درگیر افسردگی توی خیلی از پرونده ها، توی خیلی از کیس ها به طرفش بگه نه، من توی این قسمت با تو همراهی نمی کنم. این قدرت نگفتن رو از دست میدن. نمیتونن تصمیم های محکم بگیرن. ما یه چند روز بزنیم جلوتر و برسیم به یه بخشی از چت هاشون. یه جا بریمر به تایلر میگه که من انقدر تو رو دوست دارم که بدون تو نمیتونم زندگی کنم. تایلر بهش میگه ببین من گرایش های عجیب و غریب دارم و اگر منو دوست داری تو باید منو برسونی به این گرایش های عجیب، به این گرایش های خشن. بریمر میگه من تا به حال توی همچین شرایطی نبودم، من تا به حال این مدل روابط جنسی پرخطری که تو داری ازش صحبت میکنی رو تجربه نکردم، اما چرا که نه، من برای تو هر کاری میکنم چون من دوستت دارم و تو عشق زندگی منی، دوست دارم عشق زندگیم رو راضی نگه دارم. میدونید بریمر واقعا یاد نگرفته بود که بابا هر چیزی یه لیمیتی داره. حتی بهترین روابط، بهترین دوستی ها، بهترین روابط عاشقانه یه لیمیتی داره و وقتی طرف مقابل از اون لیمیتش خارج شه، در واقع داره از انسانیت خارج میشه و تو اونجا دیگه باید ترمز دستی رو بکشی و بری عقب، بگی نه، من اینجا با تو همراهی نمی کنم.
حالا الان چند هفته از تایلر داره روی ذهن بریمر کار میکنه، به معنای واقعی شستشو ذهنی براش انجام میده و آمادش میکنه برای یه سری از اتفاقهای به قول خودش فانتزی ولی دارک و واقعا غیر انسانی. و در آخر آفر خودش رو به بریمر پیشنهاد میکنه، میگه من به تو 9 میلیون دلار میدم، اما یه شرطی داره، تو باید برای من یه کاری بکنی. و اون کار چی بود؟ این که بری یه نفر واسه من بکشی. حالا جزئیات این خواسته تایلر چی بود؟ اینطوری نبودش که حالا بریمر بره یه نفر رو بزنه بکشه و تموشه بره، نه. میگفت تو باید بری یه نفر رو پیدا کنی، ازش عکس بگیری، فیلم بگیری، محتوا سازی کنی در حالی که داره تجاوز بهش صورت میگیره و در انتها داری به قتل میرسونیش. در واقع علنا محتوا سازی میخواست در رابطه با قتل، از قبل از قتل چه اتفاقایی میفته، بعد از قتل چه اتفاقایی میفته. ببینید باز اینجا بریمر انقدر ذهنش دستکاری شده، انقدر مغز بریمر رو شستشو داده و انقدر این دختر درگیر افسردگیه که با خودش فکر نمی‌کنه خب یه آدم میلیونر برای چی داره به من این پیشنهادو میده، من نوجوانی که تا حالا یه مشت تو صورت کسی نکوبیدم، خب اگه این میخواد 9 میلیون دلار بابت چنین محتوایی به من پول بده، این که اینقدر پول داره خب بره 10,000 دلار بده، یکی میره 3 تا قتل واسش انجام میده، محتوا سازی هم میکنه واسش، چرا باید بیاد 9 میلیون دلار به من بده؟ طبیعتاً شنیدن این حرفها براش خیلی عجیب بود. فکر کردم به این که حالا من چجوری برم یه نفر رو بکشم، خیلی براش سخت بود. اما از یه طرف هم خوشحال بود که من چقدر خوش شانسم که حالا با یه قتل 9 میلیون دلار گیرم میاد. خب تا الان قطعا همه فهمیدید که شخصیت تایلر یک شخصیت واقعی نیست، وجود نداره، اسمش فیکه، هویتش فیکه، عکسایی که فرستاده بود برای بریمر فیکه. اما خب این آدم واقعا کیه؟ اسم این تایلر نام دارین شیلمر بود، یک پسر 20 ساله که کل چیزهایی که برای بریمر تعریف کرده دروغ بوده، به جز اون ابعاد تاریکی که توی خودش داشته. اون بخشش راست بوده، واقعا اون افکار دارک توی ذهنش بوده، اون تصمیم ها رو داشته. دارین یک میلیونر نبود، در واقع وضع مالیش خیلی هم افتضاح بود، در حدی که بهتون بگم توی یک زیرزمین شیری با چند نفر زندگی میکرد. یعنی حتی از خودش یک آپارتمان کوچیک هم نداشت که بتونه به تنهایی اجارش رو بده، توی یک زیرزمین مشترک با بقیه بود. همونطوری که عکسش رو میبینید، من نمیخوام جاج کنم، اما یک پسر خیلی خوشتیپ و سوپر مدل هم نبود، یک قیافه و ظاهر خیلی نرمالی داشت و تمام مدت داشت عکس‌های دروغ و فیک برای بریمر میفرستاد. دارین انقدر وضع مالیش بد بود که کل پولا و کامپیوتر و دیوایس و چیزایی که دستش بود همه رو با هم جمع می‌کردین 1000 دلار نمیشد. و حالا گفته بود من 50 میلیون دلار تو حساب بانکیم دارم و بریمرم باور کرده بود. بیشتر براتون از دارین بگم. دارین به معنای واقعی معتاد بود به پورنوگرافی. اعتیاد شدید داشت. روزی نبود که روزش رو با پورنوگرافی به شب نرسونه. و حالا فقط این نبود. ما خیلی ها رو دیدیم که به پورنوگرافی اعتیاد دارن. اوکی، این هم نمیشه بگیم چیز بدیه. البته که اعتیاد داشتن به هر چیزی بده، اما ما اینجا نمیخوایم کسی رو جاج کنیم. مشکل دارین چی بود راجع به پورن دیدنش؟ این بودش که فتیش‌هاش خارج از حد نرمال بود. دارین پدوفایل بود و بله، پدوفایل بودن چیز نرمالی نیست، فتیش نیست و بخشی از BDSM حساب نمیشه. دارین علاقه داشت به دیدن سکس و تجاوزی که به کودکان صورت میگیره و وقتی میگم معتاد به چنین محتوایی بود، یعنی توی کامپیوتر شخصیش پر بود از فیلم هایی که به کودکان داره تجاوز میشه. حالا این محتوا یه سریاش ساختگی بود، یه سریاش
محتوایی بود که به قول خودمون از دارک وب میشه تهیه بشه و واقعی بود. افراد این محتوا رو ساخته بودن. تمام وبسایت هایی که داخلشون فعالیت داشت در طول روز وبسایت هایی بودش که مربوط به همین زمینن و اصلا خیلی هاشون رو شما باید با مثلا فیلتر شکن واردش میشدین که آی پی تون رو نتونن ردیابی کنن. یکی دیگه از گرایش‌های خیلی عجیبش گرایش داشتن به تجاوز بود. من این گرایش تجاوز رو توی یک پرونده دیگه‌ای برای شما، برای دوستان قدیمی‌تر کامل باز کردم. اگر که بعد از این ویدیوهای قدیمی رو برید ببینید بیشتر راجبش توضیح دادم. خیلی کوتاه بگم، بعضی از افراد هستن که فتیشی دارن، دوست دارن که تجاوز بهشون صورت بگیره یا به یکی تجاوز کنن و این یکی از رول پلی های BDSM هست، اما کاملا یه چیز قراردادیه و یه چیز نمایشیه. چیزی که این پسر بهش علاقه داشت رول پلی و نمایشی نبود، اون عاشق تجاوز واقعی بود و محتوایی که داشت محتوای واقعی از تجاوزهای واقعی توی لپتاپ و کامپیوترش بود. سال 2018 اسم دارین میره توی لیست پلیس. یه فهرستی داشتن از افرادی که علاقه دارن به پورنوگرافی کودکان و باید راجبشون بیشتر تحقیقات انجام بدن. حالا چجوری اصلا دارین رفته بود توی لیست پلیس؟ همینجوری مجازی با یک پروفایل فیکی با یک خانومی آشنا میشه، تقریبا با همین روشی که با بریمر ارتباط برقرار کرده بود، ولی حالا یه مقدار متفاوت‌تر. داستان پشتش، استوری پشتش، عکسایی که برای این خانم میفرستاد متفاوت بود، ولی شخصیتش یک شخصیت دروغی بود. نگفته بود که من اسمم دارینه و اصلا کی هستم و عکسای واقعی خودش رو بفرسته. و میفهمه که این خانوم یک مقدار مشکل مالی داره، یک کودکی هم داره، یک کودک خردسال داره. بهش پیشنهاد پول میده، میگه من بهت فلان قدر پول میدم اگر تو برای من یه کاری انجام بدی. اون کار چی بود؟ از این خانم میخواد از دخترش برهنه براش عکس و ویدیو بگیره و بفرسته واسش و حتی در ادامه این خواسته واقعا فریک یه چیز دیگر رو هم میگه از پوشکی که دختر بچت داخلش مدفوع کرده از اون هم برای من عکس و فیلم بفرست و ارسال کن، بگیر ارسال کن، من به تو این پول رو میدم. درسته که این خانم خیلی تحت فشار مالی بود، اما این پیشنهاد واقعا پیشنهاد عجیبی بود. خیلی میترسه و بلافاصله میره پیش پلیس، این پروفایل رو میده، میگه این آدم همچین چیزی از من خواسته من محتوا سازی کنم از بچه خردسالم واسش در حالی که برهنه است و پلیس رد آی پی دارین رو میزنه. حالا در رابطه با اینکه چرا خواسته بود پوشک مدفوعی این بچه رو واسش عکس و فیلم بفرسته، خیلی کوتاه بگم، من اینو توی یکی از پرونده‌های خیلی قدیمی‌تر باز کردم. این هم یک نوع فتیشه. بعضی‌ها فتیش دارن به مدفوع و حالا بیشتر بازش نمی‌کنم براتون، چون فکر می‌کنم این مقدار بحث حال به هم زنی میشه، اما در همین حد گفتم برای دوستانی که جدید هستن که براشون سوال نباشه چرا همچین چیزی رو دارین می‌خواست، به خاطر یکی از فتیش‌های عجیب غریبی که داشت. اینجوری میشه که دارین میره توی لیست تحقیقات پلیس، اما در همین حد فقط میره تو لیست تحقیقات پلیس، یعنی هیچ کار خاص دیگه ای انجام نمیدن. نمیدونم چرا بعضی وقتا نیروی پلیس منتظره حتما یه نفر بمیره، حتما یکی تیکه تیکه بشه، حتما یک کودکی به قتل برسه، حتما چند نفر به قتل برسن تا بعد نگران یه سری مسائل بشه. این آدم یه رد فلگ خیلی بزرگه که داره راه میره، از کیلومترها اون طرفتر داره فریاد میزنه که من آدم بسیار خطرناکیم برای جامعه و FBI باید بیاد من رو دستگیر کنه. اما خب از نظر پلیس یه سری کلاهبرداری‌های مالی اولویت بیشتری داشت تا افرادی که فانتزی‌های خطرناک جنسی دارن و هر لحظه ممکنه نتونن دیگه خودشون رو کنترل کنن و دست به یک جنایتی بزنن. بیشتر براتون از دارین بگم. دارین سال 2017 از دبیرستان فارغ التحصیل میشه. چیزی که دوستا و اطرافیانش راجبش میگفتن این بود که دارین پسر خیلی خجالتی بود و رفتارش زیاد از حد ساده بود. ساده ای که ما احساس میکردیم عجیب غریبه، بهش ویردو میگفتیم، فریک میگفتیم. اگه بخوام خیلی عامیانه به زبان فارسی بگم، اما اسکل خودمون میشه. وقتی که داشتم پرونده دارین رو بررسی میکردم، توی بعضی از
وبسایت ها دیدم بعضیا یه سری کامنت گذاشتن و دارن میگن که به نظر ما دارین چون توی دوران مدرسه تنها مونده بود به این گرایش ها رو میاره. اما من خریدار این حرف نیستم تو بیانست. من این حرف رو قبول ندارم. چرا؟ ببینید اونجوری نیستش گرایش های عجیب و غریب و افکار تاریک که شما تو دوران مدرسه اوقات بدی رو با آدم ها و همکلاسی ها داشته باشی بعد بگی اوکی به من محل نمیذارین، منو تو جمع دوستیاتون راه نمیدید، منم از فردا میرم پدوفایل میشم. نه اینطوری نیست. افرادی که پدوفایل هستن، افرادی که مشکلات روانی دارن، افرادی که فانتزی های خطرناک جنسی دارن، باز هم میگم فانتزی جنسی متفاوت داشتن فرق میکنه با فانتزی جنسی خطرناک داشتن. این افراد یه شب دو شبه اینطوری نشدن. اونجوری نیست که حالا چون یکی بهشون محل نداده اینا هم همچین راهی رو پیش بگیرن. نه، این تو ذهنشون بوده از بد و تولد به خاطر یه سری از اتفاقهایی که توی محیط زندگیشون افتاده، رفته رفته به مرور رو آوردن به این گرایش ها، به این فانتزی های عجیب و غریب و یا خطرناک. چیزی نیست که یکی دو شبه توشون جا بگیره. حالا بحث روانشناختیش خیلی بحث طولانیه، من نمیخوام الان تو پرونده جنایی خیلی واردش بشیم، اما این حرف رو به این دلیل خریدار نبودم. من احساس میکنم آدم‌ها با دارین وارد ارتباط نمیشدن چون میدیدن عجیب غریبه، نه اینکه چون باهاش وارد ارتباط نشدن دارین عجیب غریب شد. قطعا رفتار عجیب از دارین دیده بودن و البته این رو هم بگم تجربه همکلاسی های دخترش با همکلاسی های پسرش خیلی متفاوت بود. مثلا همکلاسی های پسرش میگفتن دارین اسکله، دارین یه جوری ساکت تو خودش، حتی خیلی وقتا دست مینداختنش و اذیتش میکردن. اما همکلاسی های دخترش تجربه متفاوت تری داشتن. همکلاسی های دخترش میگفتن خیلی وقتا میومد رفتارهای عجیب به ما نشون میداد. اول از همه این که خیلی هیز بود، از این هیزیایی که واقعا با نگاهش ما رو معذب میکرد، ظلم میزد به اندام ما و اصلا چششو بر نمیداشت. یا اینکه خیلی وقتا میومد در حالی که اصلا ماها رو نمیشناخت، ما با این آدم اصلا صحبت نمیکردیم، یهو میومد میگفت ببین مثلا انجلا میشه عکسایی با بیکینی یا لباس زیرتو برای من بفرستی؟ چرا یه نفر که اصلا تو رو تو مدرسه آدم حساب نمیکنه یهو بیاد مثلا عکس برهنه خودشو یا عکس مایو و لباسی رو ایناشو برای تو بفرسته؟ چرا باید همچین کاری بکنه؟ حتی این درخواستای عجیبه دارین در حد درخواست کردن از همکلاسیاش باقی نمیمونه. توی پلتفرم های مختلف راه میرفت و زیر پست تمام دخترها کامنت میذاشت که میشه برام عکس برهنه‌تو بفرستی؟ میشه برام عکس با بیکینی بفرستی؟ خیلی عجیبه. چرا یه نفر باید یهو این کارو بکنه چون تو براش همچین کامنتی گذاشتی؟ دارین خیلی راحت همچین کامنتایی رو میذاشت و اصلا به نظر خودش نمیومد که داره درخواست عجیبی میکنه از آدم‌ها. خیلی درخواستش بی‌ادبانه است، تجاوزه توی فضای عمومی، فضای مجازی. توی فیسبوک اکانت‌های تقلبی فیک درست میکرد، میرفت سراغ پروفایل هایی که خانوم هستن، خیلی وقتا این خانوم ها مادر هستن، کودک دارن، اینا رو پیدا میکرد و بعد یهو براشون پیام میزد که میشه عکس برهنه بچه‌تو برای من بفرستی یا میشه عکس پوشک کثیفشو واسه من بفرستی؟ آخه چرا باید یه نفر این کارو کنه؟ نکته جالب ترش برای من راجع به این آدم اینه که ببینید هر بار این آدم یک درخواست به یکی میداد، طرف مقابلش تو بهترین حالت 2 تا فوش بهش میداد و میرفت. حالا اگر حضوری کنار هم بودن یا توی صفحه های مجازی شاید بلاکش میکردن. تو بهترین حالت قطعا فوش میخورد، قطعا بهش توهین میکردن، بهش میگفتن، تهدیدش میکردن که چه درخواستی تو از من داری، یعنی چه عکس برهنه بچه‌مو بفرستم و هزاران ریاکشن منفی میدید. اوکی، نمیومد با خودش بگه خب من تا الان 50 بار از آدم‌ها چنین درخواستی رو کردم، 50 بار قهوه‌ای کردن منو، پس نرم بار 51م دوباره به یکی دیگه بگم. نه، همچین فکری با خودش نمی‌کرد. دارین دوباره برای بار 51مین بار میرفت از یه نفر جدید این درخواست رو میکرد.
همچنان داریم به ساختن پروفایل‌های فیک ادامه میداد با اسم‌های تقلبی، عکس‌های تقلبی، به امید اینکه شاید بالاخره یه روزی بتونم اون محتوایی که دلم میخواد رو به دست بیارم، اون چیزهایی که توی ذهن مریض و کثیفم هست بالاخره به حقیقت بپیونده. تمام اشخاصی هم که آنلاین تلاش میکرد که بدام بندازتشون به اصطلاح، یا دخترهای خیلی جوان بودن، دخترهای زیر سن قانونی، یا مادرانی که کودک یا کودکانی دارن. یعنی اصلا از این دو دسته خارج نبود وقتی من داشتم تحقیق میکردم. مجدد برگردیم به ارتباط دارین و یا همون تایلر. من دیگه دارم از اینجا بعد دارین صداش میکنم چون خب اسم واقعیش دارینه. با بریمر، اون جایی که بهش گفته بود برو یکی رو بدوز، بهش تجاوز کن، بکشش، و از تمام این صحنه ها قبل بعد قتل اینا برای من محتوا سازی و منم 9 میلیون دلار میام جیرینگی بهت میدم. این رو هم فراموش نکنیم که بریمر هنوز نمیدونه تایلری وجود نداره، این شخصیت الکیه، همه چی دروغه، این آدم اصلا یه پسر خوشتیپ نیست، پولدار نیست، میلیونر نیست، اینا رو نمیدونه و همچنان داره با خودش بریمر این فکر رو میکنه که چجوری من این برنامه قتل رو اوکی کنم تا دوست پسر مجازی من از من خوشحال باشه و این پول رو بتونم به دست بیارم. خب ما گفتیم بریمر هیچ سابقه خشونتی نداشت دیگه، یعنی آدمی بود که تا حالا یه دونه مشت تو صورت کسی نکوبیده بود، پس اصلا نمیدونست، هیچ ایده‌ای نداشت که چجوری باید یک قتل انجام بده. چی کار میکنه؟ میره به چند تا از دوستای دور و برش میگه، میره به اونا اینجوری نمیگه که مثلا بیاید بریم آدم بکشیم، میگه که چجوری میشه آدم کشت. این دوستاش همشون همسن و سالای خود بریمر بودن، نوجوان بودن. وقتی من داشتم زندگیاشون رو بررسی میکردم هیچ کدوم سابقه قضایی یا جنایی نداشتن، اما بعضیاشون هم از خانواده‌های خیلی خوبی بیرون نیومده بودن. با اینا اونقدر صمیمی نبود بگیم که حالا دوستای خیلی صمیمی بودن، نه، در حدی بودن که همکلاسی و حالا هر از گاهی میرفتن یه گوشه وای میستادن یه ویدی میکشیدن و 4 تا حرف میزدن، میگفتن، میخندیدن و هر کس میرفت سراغ مسیر و زندگی خودش. میره به دوستاش میگه چجوری میشه یک آدم رو کشت و خب طبیعتاً هر کسی که همچین چیزی رو بشنوه، تصور ما اینه دیگه، یکی از دوستامون بیاد بگه مثلا فلانی چطوری میشه یکی رو کشت، ما پرامون میریزه، برگ بهمون نمیمونه. اما دوستاش اینجوری نبودن که بترسن، براشون خیلی تاپیک هیجان انگیزی بود. بریمر وقتی میبینه اینا اشتیاق دارن بهشون میگه میدونید چیه؟ من باید یکی رو بکشم. اگر که توی این قتل به من کمک کنید من به هر کدومتون نفری $500,000 میدم. اولش اینا باور نمیکنن ولی بعد یه سری چت نشونش میده، میگه که ببینید من از یک منبعی 9 میلیون دلار میخواد گیرم بیاد و اگر شما توی این قتل به من کمک کنید $500,000 من نفری به شماها خواهم داد. و در کمال تعجب به همون سادگی که بریمر حرفهای تایلر یا همون دارین رو باور کرد راجع به این پول، دوستاش هم حرفهای بریمر رو باور میکنن. ما الان رسیدیم به می 2019 و تمام این بچه‌ها با هم جمع شدن تا یک برنامه قتل بریزن. اول میشینن راجع به این که چجوری یه نفر رو بکشن با هم صحبت میکنن. یه سری سلاح انتخاب میکنن، مثل کشتن با لوله، کشتن با یه شیئی که مثلا با یه چیزی ضربه بزنن به سر یکی. اما یه ذره که چند ساعتی صحبت میکنن راجع به این تاپیک میفهمن که بابا نقشه ما یه موردی داره. خب اصلا گیریم ما فهمیدیم چجوری یه نفر رو بکشیم. خب اصلا کیو بکشیم؟ قربانی ما چه کسی باید باشه؟ اول آدم باید قربانیشو انتخاب کنه، بعد تصمیم بگیره چجوری اون قربانی رو به قتل برسونه. یه مقدار راجع به این که کی میتونه قربانیشون باشه، سراغ چه کسی برن، با هم صحبت میکنن، با هم حرف میزنن، اما هر آدمی که میومد تو ذهنشون یه باگ بزرگ داشت. اونم این که هیچ کدوم از این نوجوانها افراد خیلی صمیمی رو توی زندگیشون نداشتن که اگر برن به یه دوست صمیمیشون بگن مثلا فلانی میای با من به یه جای خلوت، اون آدم اعتماد کنه و باهاشون بیاد تو جای خلوت و بعد بتونن به قتل برسوننش. هر کسی که مد نظرشون میومد میدونستن 100% اون آدم ریجکتشون میکنه. اینجا بود که بریمر یهو یه چیزی به سرش میزنه. یاد سیسی میفته.
میبینه خب نسبت به بقیه آدم‌های دور و برش با سیسی از همه صمیمی‌تره. به علاوه این که سیسی شرایط خاصی داره و خیلی راحت به آدم‌ها اعتماد میکنه. تو خانواده سیسی هم که رفت و آمد داشته، خانواده‌اش هم اجازه میدن که سیسی با این مثلا بیاد حالا یه چند ساعتی رو بگرده. پس سیسی تومه خیلی خوبیه. برسیم به 2 جون سال 2019، درست 1 روز قبل از تولد سیسی. از این طرف دارین داشت مدام به بریمر فشار می آورد که نه، مثل اینکه تو واقعا منو دوست نداری، تو همه حرفات دروغ بوده، تو به این رابطه علاقه نداری، اگه که علاقه داشتی، اگه منو دوست داشتی پیشنهاد منو قبول می کردی. و بریمر اینجوری بود که نه من پیشنهاد تو رو قبول کردم، من میخوام انجام بدم، فقط یه ذره به من فرصت بده. اون روز بریمر به سیسی میگه که من با چند تا از دوستام قرار دارم و خب بیا با هم بریم، من میخوام برم با اینا یه ویدی بکشم، تو هم با ما جوین شو. این در حالی بود که بریمر وقتی سیسی رو سوار ماشین میکنه از قبلی اسلحه قایم کرده بود. میرن یه جا وای میسن، همه دور هم وید میکشن برای اینکه یه مقدار همه چیز طبیعی تر باشه. و حالا دیگه قرار بود برگردن خونه، چون سیسی گفته بود که داره نزدیک 3 ساعت میشه و پدر من گفته که زودتر از این 3 ساعت باید برگردم خونه. میگن باشه برگردیم. تو راه برگشت دم یک فضای سبز وای میسن. این فضای سبز پر از درخت بود، آبشار ازش رد میشد، آبشار کوچیک، و خیلی از این فضای سبز به عنوان کوهنوردی و ورزش استفاده میکردن. مکان خلوتی بود. وای میسن اونجا و یه حالت شوخی و مسخره بازی میگن که بیاید یه ذره اینجا وایسیم تفریح کنیم، روحیه‌مون عوض شه، حالا بعد چند دقیقه دیگه سیسی میذاریمت خونه. سیسی میگه اوکی باش، طبیعت قشنگه، چرا که نه، کی از طبیعت بدش میاد. وای میسن و در ادامه این شوخی و روحیه‌مون عوض شه میگن که بیایید دست و پای همدیگه رو با داکت تیپ ببندیم و از همدیگه عکسای خنده‌دار بگیریم. دوباره ما اینجا وقتی همچین پیشنهادی رو میشنویم پیش خودمون میگیم یعنی چی؟ دوستای آدم با آدم بگن بیاید دست و پای همدیگه رو یا دست و پای تو رو با داکت تیپ ببندیم عکس بگیریم. خب ما همه میدونیم داکت تیپ یه چیزیه که واقعا به راحتی باز نمیشه، باید پارش کنید با یه قیچی، چاقوی، چیزی وقتی که بسته شده دور دست، پا و اندام آدم. ما اگر بهمون همچین پیشنهادی بشه میگیم نه، دیوانه ایم مگه؟ خودمون رو تو هچل بندازیم، دست و پامون رو ببندی بعد نتونیم بی‌دفاع بشیم. اما سیسی شرایطش خاصه. سیسی قبول میکنه، پیش خودش مثل ما فکر نمیکنه، با خودش میگه اوکی، اگه دوستای من با بستن دست و پای من میخوان خوشحال شن، شاد شن، چرا که نه، من دوستامو خوشحال میکنم. سیسی قبول میکنه. یه مقدار از اون صخره ها میرن پایین تر که بیشتر از دید خارج باشن و الان نزدیک یه رودخونه‌ای شده بودن. میگن که بیا بریم اونجا توی این لوکیشن عکس بگیریم، مثلا رود بیفته، عکس‌ها جالب تر شه، بک‌گراندمون قشنگ باشه. و شروع میکنن به بستن دست و پای سیسی با داکت تیپ. این بستن با داکت تیپ تو همین فقط بستن دست و پا باقی نمیمونه، حتی دهن سیسی رو هم چسب میزنن. اگر که با داکت تیپ کار کرده باشید میدونید که چسب خیلی قویه، یعنی خیلی وقتها برای اینکه آب از یه جایی لیکیج نده ازش استفاده میکنن. پس طبیعتاً وقتی که یه نفر دهنشو با داکت تیپ ببندن اصلا از طریق دهن نمیتونه نفس بکشه، تنفس داشته باشه و معمولاً آدم‌ها توی همچین شرایطی حتی پنیک هم میشن. اتفاقی که برای سیسی هم میفته، چون سیسی انتظار نداشت دیگه به دهنش چسب بزنن، خیلی ترسیده بود. سیسی افتاده رو زمین، نمیتونه تکون بخوره، نمیتونه فرار کنه، چون دست و پا و دهنش همه بسته شده با چسب. و بریمر میاد جلوش در حالی که یه تفنگ دستشه. 2 تا دیگه از اون نوجوانایی هم که همراهشون بودن گوشیاشون رو در آورده بودن تا یکیشون عکس بگیره، یکی دیگه شون فیلم، تا این محتوا رو بعداً برای دارین ارسال کنن و دارین پول رو براشون واریز کنه. سیسی انقدر ترسیده بود که واقعا نمیتونست درست نفس بکشه و بریمر نگاه میکنه، میبینه اصلا صورت سیسی قرمز شده، میترسه،
نه به خاطر اینکه نکنه سیسی بمیره، خب اصلا قصدشون کشتن سیسی بود، بلکه برای این میترسه نکنه سیسی زودتر از اون چیزی که ما برنامه‌شو داشتیم بمیره. خب اینا میخواستن خودشون حالا با برنامه‌ای که ریخته بودن سیسی رو به قتل برسونن دیگه. برنامه‌شون هم این بود که به سیسی شلیک کنن. میخواستن سیسی با شلیک بمیره، نه اینکه خودش بر اثر خفگی جونش رو از دست بده. بریمر میره جلو، چسب دهن سیسی رو باز میکنه و تا چسب رو از دهنش میکنه، سیسی نفس عمیق میکشه، اکسیژن بهش میرسه و شروع میکنه فریاد زدن که چی کار دارید میکنید؟ دست و پای منو باز کنید، ولم کنید، من به پلیس میگم، من به پلیس زنگ میزنم، میگم شما دارید با من این کارو میکنید. این در حالیه که سیسی به روی شکم افتاده رو زمین و دست و پاش از پشت بسته است. من اینجای پرونده 2 روایت متفاوت از منابع دیدم که هر دو رو براتون بیان میکنم. نمیدونم کدوما درسته. توی روایت اول گفته بودن که چند نفر از پسرایی که توی این گروه بودن میان و به سیسی تجاوز میکنن. توی روایت دوم گفته شده بود که کسی به سیسی تجاوز نمیکنه، اما لباسهاشو میزنن بالا، شلوارشو میدن پایین و آزار و اذیت جنسی بهش میرسونن و ازش حالت مسخره بازی و تمسخر محتوا سازی میکنن. ببینید پرونده هایی که مربوط به نوجوانان هست، قتلی برای یک نوجوان صورت میگیره، مجرم نوجوانه، خیلی وقتها منابع متفاوته، خیلی وقتها تمام اخبار درست رو درز نمی کنن و برای همین 2 روایت متفاوت وجود داره. من به هر حال هر دو رو براتون بیان کردم. چیزی که مهمه اینه که الان سیسی به شکم افتاده زمین، دست و پاش بسته است، لباساش تقریبا از تنش در اومده، نیمه برهنه است و بقیه‌شون هم گوشیاشون رو در آوردن، دارن ازش فیلم و عکس میگیرن. و سیسی مدام داره فریاد میزنه که من ازتون شکایت میکنم، من به پلیس زنگ میزنم و میگم که شماها منو دزدیدید و دارید اذیت میکنید. وقتی که این حرفها رو چند بار دیگه با صدای بلند تکرار میکنه، به گریه افتاده بود و یکی از پسرهایی که توی اون گروه بود میره کنار بریمر وای میسته. اسم این پسر مکینتاش بود. تفنگ رو از دست بریمر میگیره و از پشت به سر سیسی شلیک میکنه. خیلی صحنه دردناکیه. سیسی در حالی که حتی روش اون بره، صورتش رو به زمینه، داره زمین رو نگاه میکنه، از دنیا میره، به سر شلیک میشه. دقیقاً مثل این صحنه های اعدام توی بعضی از فیلم های جنگی که آدم میبینه که شخص قربانی روش اون بره، داره دیوار رو نگاه میکنه، داره زمین رو نگاه میکنه، سرش افتاده روی زمین و یهو به سرش شلیک میکنن. بعد از اینکه میبینن سیسی دیگه مرده، نفس نمیکشه، مکینتاش با پاهاش سیسی رو هل میده توی رودخونه. بعد از این قتلی که انجام دادن، میرن توی همون پارک خرسی که اول پرونده ازش صحبت کردیم، گوشی سیسی رو اونجا رها میکنن به امید اینکه اگر یه وقت دنبال سیسی گشتن، اگر پلیس خواست تلفن همراه سیسی رو ردشو بزنه، بگه خب آخرین لوکیشن توی این پارک بوده. یه سری از لوازم سیسی رو میبرن توی همون فضای پارک، این بر اون بر پخش میکنن، یه سری از لوازمش رو آتیش میزنن و اون عکس و فیلم هایی رو هم که گرفته بودن، بریمر شروع میکنه برای دارین فرستادن به امید اینکه الان دیگه 9 میلیون دلار برای ما زده میشه. و به سرعت هم تمام این عکس و فیلم ها رو از توی گوشی از صفحه چت با دارین پاک میکنن. اما خب ما میدونیم چیزی قابل پاک کردن نیست. پلیس همه رو میتونه برگردونه. برگردیم به تحقیقات پلیس. الان چند روز گذشته، هنوز هیچ خبری از سیسی نیست و تازه اینجا پلیس تصمیم میگیره که اوکی، این دختر گم شده، باید پرونده مفقودیش رو باز کنیم. تحقیقاتشون رو آغاز میکنن. اولین کاری که میکنن گوشیش رو رهگیری میکنن و میبینن که آخرین لوکیشن توی اون پارک بوده که خب ما دلیلش رو میدونیم. سیسی در واقع آخرین بار تو اون پارک نبوده، گوشیش رو برده بودن توی اون پارک گذاشته بودن. از اون طرف هم بریمر به تیموتی گفته بودش که من سیسی آخرین بار توی اون پارک دیدم دیگه. داشتم رد میشدم، دیدم سیسی اونجا داره با چند نفر صحبت میکنه. پلیس میره اون پارک رو میگرده اما هیچ رد و اثری از سیسی پیدا نمیکنه. اینا همه در حالیه که بریمر یه سره داره به تیموتی پیام میزنه که
خیلی متاسفم سیسی گم شده، امیدوارم زودتر پیداش کنید، منم خیلی نگرانشم. دوباره یه چند ساعت میگذره، به تیموتی پیام میزنه که چی شد، خبری از سیسی شد. پیام میزد ای وای جواب پیام‌های منم نمیده. سیسی بهترین دوست من واقعا دلم داره براش شور میزنه، امیدوارم که صحیح و سالم برگرده خونه. اینا در حالیه که خودش نقشه قتل سیسی رو کشیده، وایساده مرگش رو تماشا کرده و حالا داره به خانواده‌اش امید میده که میدونم برمیگرده، صحیح و سالم برمیگرده. پلیس میبینه که هیچ رد و نشونی وجود نداره و اون شهر هم شهر امنی بود. اونطوری نبودش که توش قتل و دزدی زیاد اتفاق بیفته یا قاتل زنجیره‌ای اونجا مشغول به فعالیت بوده باشه. سیسی هم که خانواده خیلی خوبی داشت. پس مثل همیشه توی پرونده‌های جنایی مظنون اصلی پلیس میشه کی؟ پارتنر یا دوست‌های صمیمی طرف. خب سیسی که هیچ دوست پسر یا دوست دختری به عنوان پارتنر توی زندگیش نداشت، پس میرن سراغ دوست‌های صمیمیش. میرن پیش بریمر و میارنش اداره پلیس تا یه سری سوال ازش بپرسن، نه با حالتی که بهش شک کرده باشن و میگن مثلا بیا در رابطه با کیس سیسی یه سری سوال رو به ما جواب بده تا ما بتونیم پروندهش رو بهتر بررسی کنیم. اما توی همون بازجویی های اولیه بریمر یه سری سوتی میده، حرف هایی میزنه، حالتی که انگار من میدونم که سیسی دیگه هرگز به خونه بر نمیگرده. از فعلهای غلط استفاده میکنه، جمله هایی که به کار میبره، رفتارش، ریاکشنش، پلیس ها میفهمن اوکی یه خبرایی هست، بریمر یه چیزایی میدونه و یا یه کارایی کرده. فشار رو روش بیشتر میکنن و اونجا بود که بریمر خودشو میبازه. نمیتونه بیشتر از این دروغو نگه داره. اما چیزی که میگه این بودش، میگه که سیسی مرده و مکینتاش کسی بوده که اونو کشته. میگه که ما رفتیم توی اون منطقه به خاطر اینکه میخواستیم به هم دیگه چسب بزنیم، همو با چسب ببندیم، عکسای خنده‌دار بگیریم و سیسی کسی بود که خودش داوطلب شد ما بهش چسب بزنیم. مکینتاش کنترل از دستش در رفت و با تفنگ شلیک کرد به سیسی. مرگ سیسی تقصیر من نیست، من کاری نکردم، من کسی نبودم که سیسی رو به قتل رسوندم. باید برید مکینتاش رو دستگیر کنید. بهش میگن تفنگ رو از کجا آوردی؟ میگه تفنگ من بود. میگن برای چی تفنگ از قبل همراه بود؟ میگه خب همینجوری با خودم آورده بودم، برای محافظت از خودم تفنگ همراه هم بود و من نمیدونستم که مکینتاش میخواد از تفنگ من استفاده کنه، تفنگ رو از دستم بگیره به سیسی شلیک کنه. من رو همم خبر نداشت. بریمر در ادامه به پلیس میگه آره من درسته به خانواده سیسی تکس فرستادم، متاسف بودم، بهشون دروغ گفتم، بهشون الکی امید دادم، اما من کسی نبودم که سیسی رو به قتل رسوندم. من و بقیه خیلی ترسیده بودیم و من از سر ترس داشتم به خانواده‌اش همچین تکسایی میدادم. به بریمر میگن خیلی خوب ببر ما رو به صحنه قتل. نیروی پلیس رو میبره دم همون رودخونه، همه چیزو بهشون نشون میده، جایی که به سیسی شلیک کرده بودن رو نشون میده که سمت کدوم قسمت رودخونه بود. میگه که جسدش رو هل دادیم توی آب، هنوز روی یه سری از سنگا کنار رودخونه آثار خون باقی مونده بود. رودخونه اونقدر جریان تندی نداشت که جسد سیسی دور شده باشه و چند متر پایین‌تر جسدش رو پیدا میکنن. جسد سیسی که دست و پاهاش بسته است. چند تا افسر پلیس میرن دم خونه تیموتی تا بهش خبر مرگ دخترش رو بدن. وقتی که تیموتی در رو باز میکنه و قیافه پلیس ها رو میبینه، قبل از اینکه اونا حرفی بزنن بهشون میگه سیسی مرده، درسته؟ من یه مصاحبه ای از تیموتی پدر سیسی میدیدم که توی اون مصاحبه میگفت من بعد از اون روز یک ترسی تو مونده که این ترس رفت نشده. ترس از صدای زنگ در خونه است. هر بار که زنگ در خونه زده میشه میترسم، استرس میگیرم، دلهره میگیرم که نکنه یه نفر پشت در میخواد به من یک خبر دلهره آور بده. میرن سراغ مکینتاش، دستگیرش میکنن به خاطر اینکه حالا چه واقعا اون قاتل بوده چه نه بالاخره توی صحنه جرم حضور داشته. چیزی هم به پلیس نگفته بوده، قتل و پنهان کرده بوده با
وجود این که چند روز گذشته بود. دستگیرش میکنن، بازجویی ها رو باهاش شروع میکنن تا بفهمن که داستان چیه. مکینتاش میگه که واقعیت خیلی یادم نمیاد اصلا چی شد که من به سیسی شلیک کردم، ولی آره من کسی بودم که تیراندازی کردم، من کسی بودم که جسد سیسی رو هل دادم توی رودخونه، اما یه کاری کرده بودن و تفنگ و یه سری از لوازم رو آتیش زده بودن. گفتم بهتون یه ذره عقب‌تر بعضی از لوازم سیسی رو توی پارک پخش میکنن و بعضی از لوازمش رو هم آتیش میزنن. تفنگ هم جزو همون لوازم بود که یه عالمه بنزین اینا میریزن و تفنگ رو آتیش میزنن. برای همین پلیس هیچ وقت نمیتونه تفنگ رو پیدا کنه. حتی پلیس یه سری از لوازمی که اینا توی پارک پخش کرده بودن رو هم پیدا نمیکنه. معلوم نبود، حالتی که انگار یه کسی اینا رو برداشته برای خودش. به هر حال تمام این کارا یعنی دست بردن توی اویدنس دیگه، دست بردن، دستکاری کردن مدارک. خب این موضوع هم خودش حکم داره، جرم حساب میشه. اون یکی پسری هم که باهاشون توی صحنه جرم حضور داشت رو دستگیر میکنن. اون هم همین حرفا رو میزنه، میگه که مکینتاش کسی بود که شلیک کرد، اما بریمر به ما این پیشنهاد قتل رو داده بود. بریمر گفت که بیاید بریم آدم بکشیم، من در ازاش به هر کدومتون $500,000 میدم. چون بریمر قرار بود یه مبلغ خیلی بیشتری دریافت کنه. خب شاخک‌های پلیس کم تکون میخوره، مبلغ بیشتر دریافت کنه از یکی دیگه، پس پایه یه نفر دیگه ای هم در میونه. تا اینجا نیروی پلیس فکر میکرد که آخه بریمر یک دختر نوجوانیه که حالا رفته بودن با دوستاشون یه ذره شیطونی کنن و مکینتاش کنترل از دستش خارج شده و قتل انجام داده. اما الان میبینه که نه، اصلا همه اینا زیر سر بریمر بوده، اون نقشه این قتل رو کشیده و هی اسمهای بیشتری داره توی این پرونده آورده میشه. این رو هم من بگم برخی از اسامی رو من ندارم توی این کیس به خاطر همون موضوع سنشون، چون زیر 16 سال بودن 2 نفر توی این پرونده. فقط میدونم یکیشون یک پسری بود، یکیشون یک دختری بود. اسامی اینها رو ذکر نکردن توی منابع. اما خب همه‌شون رو میارن به اداره پلیس، همه‌شون دستگیر شده بودن. پلیس حکم بازرسی میگیره و شروع میکنه به گشتن محتوای داخل گوشی بریمر. ببینه که اصلا داستان چیه، این پول بزرگی که همه دارن ازش صحبت میکنن، این 9 میلیون از سمت کی قراره به بریمر برسه. توی تحقیقاتشون به اسم تایلر میرسن، به چت‌هایی که بریمر با تایلر داشت. تایلر همون دارین بود دیگه. اسم توی این پرونده خیلی زیاده و من نهایت تلاشم رو کردم براتون جوری اسامی رو بگم که گیج نشید و امیدوارم که همینطور هم بوده باشه. برای من راجع به این موضوع کامنت بذارید، چون من خودم پرونده هایی که اسمشون زیاده واقعا گیجم میکنه و وقتی که دارم کاورشون میکنم خیلی برام اهمیت داره که شما به عنوان مخاطب گیج نشید و تمام اسامی رو به خاطر داشته باشید. دوست دارم ریویوی شما رو در این رابطه ببینم که اگر کم کاری کردم سعی کنم تو پرونده های دیگه ای که اسم زیاد بیان میشه بهتر عمل کنم و اگر از نحوه کاور کردن اسم ها راضی بودید همین روند رو نگه دارم که واسهتون مفهوم باشه اسم ها. anyway برگردیم به پرونده. مجدد شروع میکنن بازجویی کردن با بریمر. میگن که این آدم کیه اسمشو بیب سیف کردی توی گوشیت؟ بریمر میگه که این یه مردیه که من خیلی دوستش دارم، اسمش تایلره. شماره این تایلر نام رو از توی گوشی بریمر بر میدارن و بعد از اینکه خطش رو چک میکنن میبینن تایلر کی هستن. اسم خط تایلر نیست، هویت واقعی دارین اسمش و اینجاست که هویت واقعی دارین مشخص میشه. پلیس خیلی زود متوجه میشه که دارین اصلا آدم پولداری نبوده و تمام دروغ‌هایی که در طول پرونده براتون تعریف کردم، حتی میفهمن شهری که به بریمر گفته بوده شهر دروغی بوده، اصلا اون توی ایندیانا زندگی میکرده. بعد از اینکه این اطلاعات رو به دست میارن مجدد برمیگردن پیش بریمر و همه چیزو بهش میگن که ببین این آدمی که تو داری ازش صحبت میکنی اصلا حتی اسمش هم به تو دروغ گفته، اسمش تایلر نیست، دارینه، سنش دروغه، قیافش اصلا این نیست، اصلا پولدار نیست، همه چی، هر چیزی که راجع به این آدم تو میدونستی تا به الان دروغ بوده. و بریمر یه حالتی بود که خورد میشه،
خیلی حالش بد بود. ببینید اینجا بریمر عذاب وجدان گرفته بود، ناراحت بود از اینکه من دوستم رو به قتل رسوندم، اما ته دلش یک امیدی داشت که حداقل برای هیچ و پوچ نبوده. من صمیمیترین دوستم رو توی زندگیم به قتل رسوندم، اما در ازاش 9 میلیون دلار دارم دریافت میکنم. در ازاش یک مرد پولدار بسیار جذاب سکسی هندسام کنارمه. اما الان که پلیس داشت این چیزا رو به بریمر نشون میداد، واقعا خورد میشه، واقعا میشکنه، میبینه رسما برای هیچ زده دوستشو کشته. میبینه دارین یه آدم خیلی نمیخوام میگم جاج کنم، قیافه اون قیافه‌ای که نشون داده بوده نیست و اصلا پولدار نیست، اصلا سنش دروغه، همه چی دروغه. برای این همه دروغ الکی به خاطر فتیش ها و بیماری روانی یک نفر دیگه جرم انجام داده. اینجا دیگه بریمر میبینه هیچی واسه دست دادن نداره و دیگه نیاز نداره همه چیز رو قایم کنه. تصمیم میگیره با نیروی پلیس کامل صحبت کنه. میگه من خیلی چیزهایی دارم که باید براتون تعریف کنم. میگه که این پیشنهاد دارین بود که برم یکی رو پیدا کنم، بهش تجاوز کنم، بکشم و از تمام این صحنه ها محتوا سازی کنم و براش بفرستم. البته این رو هم بگم پلیس تعداد زیادی عکس و فیلم از صحنه و لحظه قتل توی گوشی بریمر پیدا کرده بود. فقط تمام مدت براشون این موضوع مثل یه علامت سوال بود که چرا باید چند تا نوجوانی که هیچ سابقه جنایی نداشتن همچین کاری بکنن، بزنن دوستشون رو بکشن و ازش محتوا سازی کنن. اما الان جواب سوالاشون رو داشتن میگرفتن. دارین رو هم دستگیر میکنن. بعد از دستگیریش دارین به همه چیز اعتراف میکنه. میگه آره من کسی بودم که به بریمر این پیشنهاد رو دادم، من بهش این آیدیا رو داده بودم که حتی اگر نمیدونی چجوری باید یک نفر رو بکشی و فکر میکنی زورت ممکنه به یکی نرسه، برو یه اسلحه پیدا کن، با تفنگ برو بکشش. البته که دارین چاره‌ای هم نداشت جز اعتراف کردن. فهمیده بود که تمام چت‌هاش با بریمر دست پلیسه. یه حرف ناراحت کننده دیگه ای هم میزنه. میگه من کسی بودم که به بریمر پیشنهاد دادم بره سراغ دوست صمیمیش. بهش گفتم که راضی کردن دوست صمیمیت که بهت اعتماد داره خیلی راحت تر از اینه که بخوای بری دنبال غریبه ها بگردی. میگه ما از 3 هفته قبل از اینکه این قتل اتفاق بیفته تمام مدت داشتیم این قتل رو برنامه ریزی میکردیم و حتی تو فکر این بودیم که قتل دوم رو هم انجام بدیم و من خودم اینجا خیلی خوشحالم پلیس زودتر همشون رو دستگیر کرد، وگرنه معلوم نبود چند تا آدم دیگر رو میخواستن به قتل برسونن. حالا الان باید برای تمام این افراد دادگاه برگزار شه. چرا؟ چون در کمال تعجب تمام این آدم‌ها، تمام این نوجوان‌ها ادعای بیگناهی کردند. بله، خیلی خنده داره. دارینی که اصل این قضیه است، اون این فتیش‌های عجیب و غریب رو داشت و ایده اصلی قتل از سمت اون بود. بریمری که دوستش رو کشونده، از اعتمادش سوء استفاده کرده و باعث به قتل رسوندنش شده. مکینتاشی که شلیک کرده و بقیه نوجوانهایی که همراهی کردن همشون توی صحنه قتل بودن، میگفتن، میخندیدن، آزار و اذیت جنسی به سیسی رسوندن. حالا همه اینا دارن میگن ما بیگناهیم. و اعلام بیگناهی یعنی چی؟ یعنی دادگاه‌های طولانی‌تر، یعنی اینکه دادستانی حالا باید بیاد یک عالمه مدارک و شواهد رو کنه تا توی دادگاه اثبات کنه که نه این آدم‌ها دارن چرت میگن، بیگناه نیستن، خیلی هم گناهکارن. مکینتاش موقعی که دادگاه شروع شده بود سنش بالای سن قانونی بود و خب دادگاه‌های بزرگسال براش برگزار میشد. واقعیت اینه من این پرونده رو خیلی زودتر میخواستم کاور کنم، اما موضوع این بود که هنوز دادگاه هیچ کدوم از این قاتلین تموم نشده بود و من نمیدونستم حکم نهایی براشون چیه و تازه چند ماهی که حکم نهایی رو برای بعضیاشون اعلام کردن. از اونجایی که میدونستم خیلی از شماها دوست دارید حکم گرفتن رو برای افراد قاتل توی پرونده ها ببینید، هی دست کردم، گفتم وایسم تا بالاخره دادگاهشون تموم شه و حکم رو بهشون بدن.
توی آلاسکا مجازات اعدام وجود نداره. برای همین به بریمر، دارین و مکینتاش هر سه تاشون 99 سال حکم میدن. من هیچ امکان زدن آزادی مشروطی تو پروندهشون ندیدم و فکر میکنم که این امکان بهشون داده نشده. وکلای دارین و بریمر این تقاضا رو روی حکم میکنن، اعتراض میزنن، در واقع میگن که 99 سال خیلی برای اینا زیاده، بکنیدش 80 سال و بعد از 20 سال امکان زدن آزادی مشروط. اما هنوز قاضی این حکم رو قبول نکرده. بقیه نوجوان ها هم چون گفتم سنشون زیر سن قانونی بود، دادگاه هاشون هنوز ادامه داره و حکمشون مشخص نیست. اونای دیگه فقط همراه بودن دیگه. هیچ کدومشون در واقع باعث و بانی شلیک نبودن، اما خب توی آزار و اذیت جنسی و یا تجاوز به سیسی نقش داشتن و همینطور همراهی کردنشون توی قتل، سکوتشون بعد از اتفاق افتادن قتل، اینا همه جرمه. اما خب مثل همیشه اگر آپدیتی در رابطه با حکم بقیهشون داده بشه قطعاً بهتون میگم. به نظر منم مهمترین حکم همون 3 نفر بود، دارین، بریمر و مکینتاش. پرونده امروز به اتمام رسید. پرونده سنگین و ناراحت کننده‌ای بود برای من و مثل روال همیشگی چنل میخوام پرونده رو با زنده نگه داشتن یاد و خاطرات شخص قربانی به اتمام برسونم. سینتیا دختری بود با شرایط خاص، شرایط استثنایی. خانواده‌اش خیلی دوستش داشتن. پدرش تیموتی حاضر بود هر کاری بکنه تا دخترش رو در امنیت نگه داره. اما در کنارش هم میخواست به سینتیا حس آزاد بودن و استقلال داشتن رو یاد بده. دلش نمیخواست به خاطر شرایط خاصی که سینتیا داره اونو توی خونه حبس کنه. سیسی با چیزای خیلی کوچیک شاد میشد، خوشحال میشد. دختر خیلی با معرفت و با مرامی بود بین دوستاش. حاضر بود هر کاری بکنه تا دوستاشو خوشحال کنه. دختر با استعدادی بود، مسائل رو زود یاد میگرفت، سخت کوش بود، خیلی تلاش میکرد تا بتونه توی زندگیش پیشرفت داشته باشه و بزرگترین آرزوش این بود که یه روزی بتونه برای خودش مستقل شه و رو پای خودش زندگی جدایی رو داشته باشه. سینتیا یه روز به هوای خوش گذروندن و چند ساعتی شادی و خنده با دوستاش از خونه میزنه بیرون و هرگز به خونه بر نمیگرده. سینتیا به خاطر اعتماد کردن به صمیمیترین دوستش جونش رو از دست داد. اتفاق وحشتناکی که برای سینتیا افتاد برای مردم آلاسکا شوکه کننده و غیر قابل باور تا به امروز. یادش زنده و گرامی. ممنون از اینکه یک پرونده جنایی دیگر رو با من همراهی کردید. حضور شما، حمایت‌های شما برای من خیلی با ارزشه. اگر که هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید، همین الان میتونید از زیر همین ویدیو سابسکرایب رو بزنید. یادتون باشه حتما برای من کامنت بذارید در رابطه با اسمی که بهتون گفته بودم. یادتون نره کامنت ها رو بذارید. کامنت ها رو همه رو میخونم. شاید نتونم همه رو پاسخ بدم اما تمامش رو میخونم. اگر یادتون رفته لایک کنید. لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه. مراقب خودتون باشید تا پرونده بعدی. بدرود.